بفرما. مرسی. این بابا گفتیم که ای بابا جونم مرد تا حرکت مرسی. ای مرد دیگه اینم. تو خونه هم میتونی بازی کنی. چرا داری اینجا بازی میکنی؟ چی کار کنم؟ تو خونه تو بازی کردن یه چیز دیگه است. پس این یعنی که شما قراره روزی 1-2 بار به خونم سر بزنین؟ 1-2 بار؟ خونه ما اجازه این همه خوشگذرونی نداری. آره، مامان من بوی شورش تو رو احساس میکنه. بوی 2 به هم زنی؟ هنوز شروع نکرده بو به دماغش خورده؟ از زمانی حس کرد که شما دوتا با هم دوست شدین. ظاهرا برای دیدنش که همیشه یواشکی می اومدم خونت. واسه همین خونت رو دوست دارم. اینجا خیلی خاطره دارم. شاه میر یادته؟ وقتی من میگفتم ساعت 8 بیا تو همیشه 5 دقیقه زودتر خودتو میرسوندی. پس الان چتون شده؟ چطور عشقش کم شده؟ تا میرسه خونه عشق یادش میره. یه جوری میخوابه انگار وجود منو فراموش میکنه. ولی وقتی اینجاییم همون شاه میره قدیمی میشه. مثل قبل دوستم داره ولی تا برسیم خونه یادش میره. ایوا یادم اومد. فردام که سالگرد ازدواجتونه. چی کار میخوای بکنی شاه میر؟ من چی کار میتونم بکنم؟ میدونی که آخر ما یه ذره دستم تنگه. واسه زنت هدیه گرفتی نه؟ آره گرفتم. چی؟ یه گردنبند گرفتم، اونو میدم. راستی منم یه هدیه براتون گرفتم. الان بهتون میدم تا فردا شما حاضر شین و بیاین. شام فردا شبم از طرف منه. خوبه؟ فقط از دست مامانتون یه جوری فرار کنی. شاه میر اینجا چقدر خوش میگذره. دلم نمیخواد بریم همینجا بمونیم باشه؟ تو اینجا چقدر عوض میشی. چرا اینطوری میشی؟ چی میشه؟ تو خونه خودمون فشار زیاده نه؟ فشار رابطه ها، مسئولیت ها. شاید به خاطر همینه. این برای چیه؟ توه؟ اینم برای تو. به به. وای مونا خیلی قشنگه. خیلی خوشگله. مرسی. سالگرد ازدواج تو هم بشه ما هم برات این همه خرج میکنیم و هدیه خوب بگیریم. اون روزم دور نیست.